دارین میخندین؟ فکر کردم ناراحت شدین. نه اصلا خیلی هم خوشحالم. خیلی خوشم میاد که اینقدر زندگیمو بامزه کردی. داری شوخی میکنی؟ نه بابا، نظرمو گفتم. برو به مامانت زنگ بزن و بهش بگو برای بابا دختر پیدا کردم. الانم میخوام براش عروسی بگیرم. بشنوه خوشحال میشه، صورتتو میبوسه. نه خوشحال نمیشه، گریه میکنه، حتی میگه آفرین، ماشاءالله پدرام. خب برو بهش بگو دیگه، بهت بگه آفرین. بهم گفت، حرف زدیم، تو را بهم زنگ